از اونجا. سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ خوش اومدید به اپیزود دوم. دیگه دیر الان میاد. خوش اومدید به اپیزود دوم تراپی شو. دیر رسیدیم، مجبوریم سریعتر بریم سراغ سلام. خوب هستین؟ سلامتین؟ دستم باشه. سلام، خوبی؟ میتونین بزنین به لباستون هر جور راحت. فرقی نداره. آره. حالا میخواین تو توی ماشین هم میتونین اونجا بزنین. خوب هستین؟ مرسی، سلام. اینجا یکم پشتتون بد نیست. واقعا اینجا خورده. بریم توی ماشین اونجا صحبتو کنیم. بریم سری بریم گیرم. خب سلام بچه‌ها، حالتون چطوره؟ خوش اومدید به اپیزود دوم تراپی شو. یه معرفی اولیه داشته باشیم و اینکه سلام. وقت شما بخیر. آره من بریم بشینم. ببخشید. دوباره بریم. آره. سلام، وقت شما بخیر. شما هم بخیر. مرسی، متشکرم. یه معرفی داشته باشیم. من بهنوش الهی هستم. دکترای تخصصی روانشناسی. نیازه چیز دیگه هم بگم؟ میریم جلوتر. برسیم. امیدی شما میخوای حرکت کن برو سمت اون استودیو دیگه. آره. میزان تحصیلاتتون رو با جزئیات میتونید بگین؟ بله حتما. من کارشناسی رو روانشناسی بالینی خوندم دانشگاه تهران. کارشناسی ارشد رو روانشناسی بالینی خوندم دانشگاه خوارزمی تهران و دکترا رو دانشگاه گرگان روانشناسی. همه ماشاءالله همه تاپ بوده دیگه. نه خواهش میکنم. خب سوال بعدی، برخلاف تراپی شو یک این سری تایم ماشینمون کمه و سریعتر میریم توی استودیو که بتونیم به یه سری برنامه‌های دیگه برسیم. خب یه سوال این که اصلا چرا روانشناسی رو انتخاب کردی؟ من دارم میخندم، من اصلا نمیتونم جلو خندم رو بگیرم. آره. واقعیت رو بخوام بگم رشته دوم مورد علاقم بود و رشته اول در واقع اون سالی که انگار من کنکور دادم شرایط دست به دست هم داد که نشه. حالا اگر لازم باشه بیشتر هم توضیح میدم. حالا یه سری چی میگن اصطلاحاً تبعیض جنسیتی اومد وسط و یه داستان‌هایی شد که توی ترتیب انتخاب رشته مشکلی ایجاد شد نشد و از اونجایی که خب رشته‌ام تجربی بود خیلی هم به حیطه خون و اینجور مسائل علاقه نداشتم و خب از قبل هم در واقع یک آشنایی با رشته روانشناسی داشتم. حالا چند تا کتابی که خونده بودم باعث شد که برم سمت رشته روانشناسی. از علاقه دوم بوده. انتخاب علاقه دوم. علاقه دوم بوده. بله. بعد یه سوال دیگه اگر میشه بپرسم، اینکه تبعیض جنسیتی یعنی چی بود توی رشته؟ توی کنکور دیگه. توی کنکور یعنی اینقدر تعداد می‌خواستن؟ آره یک اون سالای مثلا دقیقاً مثلا سال 88 87 به خصوص باز یه اتفاقاتی افتاد که کلا نتایج رو یه خورده تغییر داد. یعنی یک آقا با یک رتبه 2 برابر یه خانم میتونست مثلا یه رشته رو قبول بشه ولی یه خانم نمیتونست. ولی خب میخوام بگم رشته اول مورد علاقه من پزشکی و اینها نبود با اینکه چون باز من آره خون و اینا رو دوست نداشتم در واقع. یعنی نباید ذهن بره به سمت پزشکی. نبود. آره نه نبودش. آره. خب آره و الان خیلی راضیم خب که مورد دوم شدش. آره. خوبه. یه سوالی که هست توی این طول تایمی که بالاخره توی طول تایم تحصیلتون، بله، میتونی اسم 3 تا از استادایی که از همه بیشتر توی ذهنتون موندن و تاثیرگذارتر بودن برای شما بگین؟ حتما چون فکر می‌کنم که اونا خیلی باعث شدن که آدم یه تکون مهمی بخوره. اولین نفر دکتر جعفر حسنی هستن که در واقع اصلا علاقه من به حیطه نوروساینس و علوم شناختی رو باعث شدن. ایشون هیئت علمی خوارزمی هستن. دومین نفر
در واقع دکتر نیما قربانی هستن. ایشون هیئت علمی دانشگاه تهرانن. البته ایته کارشون بیشتر روانکاوی هست، ولی خب خیلی در واقع کلاس‌های خیلی خاص و مفیدی داشتن. سومین نفر دکتر شهرام محمدخانی که خب باز شاید نسبت به 2 نفر اولی خورده معروفتر باشن، کتاب و کارگاه و اینها بیشتر دارن. ایشون هم هیئت علمی خوارزمی هستن. این 3 نفر من فکر کنم، البته بقیه هم بودن قطعا، ولی خب این 3 نفر بیشتر تو ذهن من. آره دقیقاً. این البته 3 تا از اساتید خودم بودن. 1 نفرم حالا میتونم اضافه کنم. آره 1 نفرم در واقع خب به خاطر اینکه من تو دوره ارشد یه چند واحدی رو دانشگاه شهید بهشتی هم گذروندم، خانم دکتر کارینه طهماسیان که توی هیته کودک کار میکردن واقعا باعث شد که یعنی تو کار عملی و اینها من یه جهشی بخورم و خیلی فکر می‌کنم موثر بودن. حالا 4 نفر. یعنی چی چند واحد و اون دانشگاه بودن؟ به دلیل اینکه اون استاد در واقع مشخص برای اون درس نبود و بچه‌ها تمایل داشتن که حتما اون درس در واقع با یه استاد ماهر و خبرت که اون زمینه کار کرده باشه درخواست دادیم و از استاد یعنی میرفتیم یه دانشگاه دیگه و استاد اون دانشگاه هم بودن. یعنی میشد. حالا جالب بود. آره نمیدونستم اینطوری میشه. آره خب یه سوالی که از همون اول که توی ذهنم اومد که مثلا شما برای تراپی شو بیاین، اولین سوالی که تو ذهنم اومد این بود، اینکه شما باشین میگین کدوم یکی از این 2 تا مهمتره؟ اینکه اول روانشناسی می اومد بعد پزشکی، یا اول پزشکی می اومد بعد روانشناسی؟ من نمیدونم چرا واسه شما این سوال اول تو ذهن من اومد. من فکر خب درستش این بود که یعنی واقعیت این بود که اول پزشکی اومده، فلسفه اومده، بعد روانشناسی. من خیلی موافقم، یعنی این سمت و سویی که بهش دادن یعنی شکل گرفته خوب بوده. حالا اینکه اگه اول روانشناسی می اومد من فکر کنم نمیشد اصلا شدنی نیست. آره من فکر کنم نمیشد چون از ترکیب اونا، دقیقاً از ترکیب اونا انگار فرزند اونهاست و اینکه خب تا زمانی که انگار اون جسم انسان چی میگن حالا روشن نشه، واضح نشه، چطوری میخواستن اصلا به ذهنش خیلی بپردازن که خب حالا باز فلسفه رو ما داشتیم، ولی خب فکر می‌کنم که در واقع حالا مادر و پدر رشته روانشناسی یه جورایی این 2 تا بودن دیگه. این 2 تا فکر می‌کنم کمک کردن. نمیدونم برعکسش اصلا امکان داشت یا نه. اصلا برعکس فکر نکنم. فکر نمی‌کنم آره. و مامان بابای خوبی بودن فکر می‌کنم. آشپزیتون چطوره؟ از همسرم باید بپرسیم. نمره فکر کنم از 10 به من نمره 10 میده واقعا همسرم. ولی خودم نمره 7 میدم به آشپزیم. آره و خب چرا؟ فکر کنم جای بهتر شدن، یعنی به خاطر کمالگرایی. آره جای بهتر شدن داره حتما. و اون 10 رو به مامانم میدم، خودم 7 میدم به خودم. و خب خیلی هم تجربه نداشتم دیگه، یه 2 سالی هست که روتین آشپزی میکنم. یعنی قبلش اینطور نبوده؟ قبلش نه، روتین نبوده. خب طبیعتا روتین. آره روتین نبوده. چرا تجربهشو داشتم ولی روتین نبوده. آشپزی خیلی در روانشناسی ازدواج مهمه. و پایه‌های زندگی رو یه سوالی که پیش میاد این که چون گفتین آشپزیتون خوبه، اگر قرار باشه یه برنامه برای آشپزی داشته باشیم شرکت میکنه؟ سعی میکنم که شرکت 7 از 10 بکنم. هم چون آره خوبه اون چیزی که شما دارین میگین. بستگی داره چه غذایی باشه، آزمنا آزاد باشه. خب از غذایی که بهتر درست میکنه بگین. من یه دونه قیمه، قرمه سبزی، خب و زرش بلو با مرغ. بودی کار در اومد. آره. چی می‌خوری؟ بله خیلی مهمه، خیلی مهمه.
آره نه قرمه سبزی خوبه واقعا، قرمه سبزی همه تعریف خوب میکنن. اصلا قرمه سبزی غذاییه که ناموسته. آفرین، یعنی اگه کسی بتونه اونو درست کنه تمومه. آره قدیما میگفتن که اگه آخر کسی زمان آره است. دختری که قرمه سبزی درست کنه میتونه ازدواج هم بکنه. نشیدم تا حالا. آره خب بفرمایید. سوالا 2 تا سوال دیگه میمونه که خب اصلا اونا رو همون داخل استودیو بپرسیم بهتره. بریم توی استودیو و اینکه ادامه سوالات اونجا داشته باشیم. تا اون تایم هم یه چی میگن یه تیزر یه چیزی شما ببینین برمیگردیم. خب خوش اومدید به استودیو تراپی. نه اصلا استودیو اصلا چی بود؟ اسم نداشت. نه خوش اومدید به اصلا خوش اومدید نداشت. اصلا خوش اومدید. خوش اومدید به اپیزود دوم تراپی شو با استاد الهی، در خدمتشونیم. و اینکه اومدیم توی استودیو 2 تا سوال موند از داخل ماشین که گفتیم توی استودیو میپرسیم. شروع کنیم؟ بفرمایید من در خدمتم. سوال اولش، سری قبلی باهاتون گوشی من گیر دادین دیگه، الان دفترچه آوردم دیگه. میگه که نوجوانای امروز هوش بهتری دارن یا نوجوانای قبلا؟ یعنی چیزی که بقیه میگن اینه، یعنی انگار اینطوریه که انگار الان آره. چرا دلیلی داره؟ اصلا هست این داستان؟ اگه هست نه دلیلش درست نیستش. نمیتونیم دقیق بگیم که حالا کودک یا نوجوان دوره‌های قبلی باهوش‌تر بودن یا الان باهوش‌ترن. صرف این که بچه‌های امروزی گوشی رو بلدن، کامپیوتر رو بلدن، به معنای باهوش بودن نیستش. اتفاقاً بچه‌های نسل‌های گذشته چون تحرک بیشتری داشتن، از نظر کلامی فعال‌تر بودن، توی زمینه‌های حتی باهوش‌تر هم بودن. ولی خب استفاده از تکنولوژی، حالا گوشی، لپتاپ، تبلت، اینا باعث شده که ما فکر کنیم که نسل جدید باهوش‌تر هستن. مدل صحبت کردنای حالا نوجوانا، خب اصلا بریم عقب‌تر، چون تو برسه طرف به نوجوانی یه خورده تایم میبره. ولی توی همون 2-3 سال اول زندگی مثلا یک کودک، الان چیزی که میبینی خیلی قشنگتر صحبت میکنن. این میتونه حالا به خاطر تربیت باشه یا به خاطر گوشی یا به خاطر ژنتیک میتونه باشه. اینکه مثلا ژنتیک هرچی بره جلوتر ببینید هر چقدر که نسل میگذره خب احتمالاً پیچ و خم مغز ما بهتر میشه. ولی چیزی که هست اینه که تعریف هوش خیلی الان متفاوت شده. یعنی لزوماً بچه‌ای که خوب حرف میزنه نمیتونیم بگیم که هوش خیلی بالایی داره. چرا؟ هوش کلامی خوبی داره. خب ولی داستانی که هست اینه که شاید از دید من مهمترین تعریف هوش سازگاری با محیط اطرافه. یعنی باید ببینیم که آیا اون آیتم های شناختی در واقع کمک میکنن که فرد سازگار بشه یا نه. باید ببینیم که بچه‌های نسل جدید سازگارترن یا بچه‌های نسل گذشته. 2 میزان یادگیریشون توی همه موارد، حالا نه لزوماً یاد گرفتن ریاضی، خوندن، نوشتن، باید ببینیم بچه‌های نسل گذشته میزان یادگیریشون بیشتر بوده یا الان صرف یاد گرفتن تبلت و گوشی و پس معیار خاصی داره که بتونیم تست رو بگیریم ببینیم؟ باید تست گرفته بشه. خب این اتفاق حالا هنوز به اون صورت نیفتاده که ببینیم مقایسه بخوایم کامل از نظر آماری انجام بدیم که آیا گذشته بهتر بوده یا الان. ولی این جمله هم که میگن در واقع چون بچه‌های نسل جدید خیلی خوب دارن حرف میزنن و با گوشی کار میکنن، مثلا مادر بزرگه میگه من بلد نیستم ولی نوام بلده. خب به خاطر اینکه اون از روزی که چشم باز کرده گوشی رو دیده و کار کردن باشو یاد گرفته، همونطور که مادر بزرگش شاید مثلا آشپزی کردن خوب بلده. یعنی صرف این دوتا نمیشه گفت که هوش بالاتری دارن. آره هر نسلی توی یه چیزی قوی تره. دقیقاً بسته به اون محرکایی که انگار بهشون داده میشه. نسل گذشته هم توانمندی‌های خوبی داشتن قطعاً.
سوال دومی که مونده بود این بود که گرایش رشته شما بیشتر به چه سمت، یعنی اون هیته‌ای که دارین توش کار میکنین چه هیته‌ای؟ بله خب کار عملی در واقع میشه هیته کودک و بعد نوجوان. خب اونم دلایل خودش رو داره. چون فکر میکنم که قطعا اگر روانشناسی تو سن رشد وارد بشه خیلی خیلی جنبه پیشگیرانه داره و حتی توی درمان هم ما جلوتر عمل میکنیم تا اینکه مثلا با یک بزرگسال کار بکنیم. ولی خب حالا از نظر علاقه مطالعاتی بخوام بگم، من خودم حالا در کنار کار بالینی و رویکردها نوروساینس رو در واقع بهش علاقه دارم. آره که حالا توضیح میدیم که آره توضیح میدیم. آره آره بریم سراغ سوالاتی که برای توی استودیو طراحی شده و حالا دو سری سوالاتی که جلوتر خودتون متوجه میشین. اولین سوال، مهمترین سوال که الان خودتون بهش اشاره کردین، نوروساینس اصلا چیه؟ چی هست؟ آره بچهای پشت صحنه میتونن بگن. نوروساینس یا ترجمه فارسیش میشه علوم اعصاب. در واقع حالا اون کلمه نورو که از نورون گرفته شده، ساینس هم که خب یعنی علم. در واقع حالا تعریفش میشه مطالعه نورون یا مطالعه سیستم عصبی، یه همچین چیزی باید بگم، که البته خب از روانشناسی ریشه نگرفته، از زیست شناسی ریشه گرفته، ولی الان دیگه بین رشته‌ایه. یعنی ما توی زیست شناسی تکاملی داریمش، تو فیزیولوژی داریمش، تو آناتومی داریمش، توی روانشناسی هم داریمش. وقتی میاد توی روانشناسی یک در واقع پیشوندی داره، میشه کاگنیتیو نوروساینس، یعنی علوم اعصاب شناختی. در واقع علم عصبی هستش که میپردازه به حیطه‌های شناختی یا کارکردها یا توانمندی‌های شناختی که خب حالا باز خودش یه بحث گسترده است. بعد این تازه اومده، یعنی نسبت به بقیه نسبت به بقیه هیتا چرا گرمه؟ نسبت به بقیه هیتا تازه اومده یا نه؟ خود علوم اعصاب اصلا جدیده به نسبت. حالا درسته که یک سری از مثلا فیلسوفی بوده که حالا به این زمینه پرداخته، ولی خود علم نوروساینس جدیده. فکر میکنم که دهه 1900 بوده یه شخصی به اسم کاخال اولین بار اصلا موفق میشه این نورون رو بتونه ببینه، یعنی بیارتش زیر میکروسکوپ و مشاهدهش کنه که این اصلا چی هست توی مغز ما و خب برنده جایزه نوبل هم میشه و در واقع اینجوری آروم در واقع وقتی زمانی که تونستن این نورون رو کشف کنن آروم آروم حالا این علم اعصاب شکل گرفته، ولی کاگنیتیو نوروساینس بله جدید هستش. آره شناختیش کاملا جدیده. شاید مثلا 15-20 سال اخیر خیلی در واقع حالا مطرح شده. توی ایران که خب خیلی دیرتر. ساجده؟ چیزو بیارن پذیرایی رو بیارن. پذیرایی هم زنی؟ نه رو خوش شد. بچه ها رفتن یه چایی چیزی بیارن که شما به چای علاقه داره نه؟ بله من خیلی از کی شنیدین؟ من قبل از اینکه خیلی چیزا رو پرسیدم. کی گفته؟ آره من برای نوشیدنی پرسیده بودم، گفته بودن که شما از همه چی بیشتر به چای علاقه دارین. حالا نمیدونم این راسته یا بین قهوه و مثلا حالا چای همیشه انتخابم چای هستش. بله با قهوه خیلی میونه خوبی ندارم. آره یعنی کلا اهل قهوه نیستین یا نه؟ نه مگه اینکه دیگه در حال خستگی خیلی زیاد بخوام قهوه بخورم. آره دقیقاً قهوه بخوام بخورم وگرنه چای اونم با قند کاملا سنتیه. کی برای چی؟ مرسی بله کی الان مرسی متشکرم ممنون مرسی. مرداد تموم شد من میگم تولد شما. مرسی زحمت کشیدین واقعا. نمیدونم چرا پاشدم حس کردم با پاشم. آره مرسی متشکرم واقعا. امسال دیگه دانشجوی ما سنگ تموم گذاشتن. من یه چیزی رو داشتم میدیدم آره دقیقاً. آره هر روز از در اتاق مرکز میمدم بیرون یکی با کیک بوده. مرسی
آره. مرسی واقعا زحمت کشیدین. خب اگه یه چیزی بخواین درباره کیک بگیم. کیک. حتی کیک هم پرسیدم گفتن که شما کیک شکلاتی بیشتر دوست دارین آره تا شکلاتی. وانیلی و اینا. من همه چیز هر چیزی که شیرین باشه. خب چیزی درباره تولد نمیخوایم بگیم کلا، چون درباره سن و تولد اینا معمولا نباید چیزی پرسید آره. مگر یعنی که طرف خودش چیزی بخواد. سنو بگم. حالا اونو که اصلا قصد من نبود، ولی خب اینکه اگر چیزی درباره تولد اینا میخوایم بگیم میتونیم بگیم. جمله بگم یا باشه. جمله بگیم. من خودم که متولد مرداد ماه هستم، این ماه واقعا دوست دارم، با اینکه خیلی گرمه و خرمافزونه همه خیلی ازش فراریم، ولی به نظرم مرداد ماه قشنگیه. به نظر من حالا ما که تصمیم نگرفتیم به این دنیا بیایم، پدر و مادرمون تصمیم گرفتن و زندگی خیلی خیلی کوتاهه. همیشه من میگم زندگی مثل یه مهمونیه که بهش دعوت شدی، شاید ناخواسته، و نباید قصه‌شو بخوری که ممکنه این مهمونی تموم بشه. باید ازش لذت ببری. آره مهمونیه که خب تموم میشه، هممون آره تموم میشه، میدونیم هم که تموم میشه، ولی به نظرم واقعا باید از این مهمونی لذت ببریم، به جای اینکه بشینیم و قصه بخوریم که چرا تموم شده یا چرا دعوت شدیم به زور. به نظر من میتونیم از لحظه‌اش استفاده بکنیم، لذت ببریم. آره شاد باشیم، به نظر من سخت کوش باشیم، اینا لذت‌های زندگی. آره یه آرزو میتونین بلند بگین؟ آره واقعا دوست دارم که من امسال خیلی برای حالا دانشجوی خودم آرزو کردم، خیلی آرزوی شخصی نداشتم واقعیت. حالا مطمئنی تو دانشجوی 6 روز آرزو بودی؟ ولی واقعا برای حالا ببخشید میگم بچه‌هام از صمیمیت زیاد و اختلاف سنی کمی که داریم، ولی واقعا دعا کردم اونایی که فعالن، استعدادشو دارن و تلاش میکنن واقعا به اهدافشون برسن. حالا استخدام شدن باشه، کار خصوصی باشه، چون فکر میکنم که دانشجوی با استعداد زیاد داریم و تا جایی هم که تونستم به هر کسی که بوده در حد توانم کمک خواهم کرد، که کردم و خواهم کرد. بعد یه آرزو واسه خودتون نمیکنه؟ آرزو با بلند بگم میتونین تو دلتون بگین؟ آره هر چی شد بعدش فوت کن. مرسی واقعا این دیگه خیلی سورپرایز بود دیگه. چند روز گذشته از 1 مرداد. چی؟ یکی من نبودم. نبودی؟ آره یه چیزی که هست توی این تایم نمیدونم چرا پیج تراپی من هر استوری رو باز میکنم اصلا انگار کل روانشناسا تو مردادن. نمیدونم چرا، مثلا هر چی استوری باز میکنم تولدم مبارک، تولدم مبارک، تولدم مبارک. آفرین. نمیدونم چرا. یکی روانشناسه که هنرمندا میگن زیاد مرداد به دنیا اومدن. چرا انقدر نمیخواین کیکو ببرین؟ نمیخواین اینجا کیکو ببرین؟ چون آماده کردم. خب پس بذار. دیگه میخواین جلوتر. آره فرق نه. میخوان کیکو ببرین. آخ چای واقعا. تو این گرما واقعا میچسبه. یه ایرانی که فقط توی گرما دستتون درد نکنه. زحمت کشید. تولدتون بازم مبارک. مرسی متشکرم. واقعا امسال برای من خاطره ساز بود در کنار شما. اشتباه شدن نکنید. ان شاءالله که سالهای سال در کنار خانواده سالم و سلامت. مرسی متشکرم. قندم حتما بیار. دیگه قندم بیار. چاقوی آورده براتون؟ آره چیزی پیدا نکردم واقعا، روبان نداشتم. میگه آماده کردم. فکرم نیورده هنوز. اینجاست. آره خوبه، سخت نگیرین، از مهمونی لذت ببرین. خب تو این تایمی که الان پشت صحنه رفته ما سوالا رو شروع میکنیم. پشت صحنه اگه دوست داشتین میتونیم بیاین اینجا. خانم میای. خب میای. خب بریم سراغ سوالات تا چایمون یه خورده خنک بشه. سوال اول، من سوال همون چیزی که نوشته میخونم. چه سریع. کیکا ماشاءالله. دستتون درد نکنه. مرسی. بدون گیلاس اصلا. این چیزی هست؟ نه. خراب دوست ندارم. مرسی. سوال اول این که میگه آیا میتوان
اوه چقدر چیزی شد چقدر کتابی شد. میتونیم به طور قطعی بگیم که نوروساینس قادر به توضیح تمامی جنبه‌های رفتار انسانه؟ نه؟ نه. چرا؟ به خاطر اینکه جدیده، نوظهور نسبت به رویکردها و اینکه خود انسان انقدر پیچیده است که شاید به همین راحتی نتونیم به این جواب مثبت بدیم. ولی چیزی که خیلی خیلی جالبه اینه که این هیته میتونه به اختلالات کمک کنه، حتی میتونه توی تبلیغات، بیزینس ها خیلی کمک کنه. حالا اگر بخواین حتما براتون مثال میزنم. و توی مقایسه در واقع حالا ذهن انسان ها، مغز انسان ها، سیگنالاشون، یعنی اینقدر دستگاه جدید و بروز اومده که ما تا این حد میتونیم تفاوت‌ها رو هم در نظر بگیریم. یه مثال بخوام اگه در مورد در واقع بیزینس بزنم، خیلی مثلا خوبه که واقعا در آینده فروشنده ها از روانشناسا کمک بگیرن. هیته‌ای که شاید ما شنیدیم روانشناسی تبلیغات یا همچین چیزی حالا الان نیست، ولی یادم زمانهای ما اصلا یک درس اختیاری بود. یعنی اگر قراره کسی تبلیغات بکنه از دیدگاه روانشناسی الان هست تو درسش؟ الان هسته؟ روانشناسی رفتار مصرف کننده. آره. کلا درباره بیزینس. آره. اگر معمولا روانشناس نیست. بیزینس. خب من نمیدونستم. آره. خیلی در واقع اگر بخواد خوب تدریس بشه واقعا هیته‌ایه که جای کار داره. حالا بخوام مثال بزنم براتون، مثلا اینکه فروشنده ها چطوری وسایلشون رو بچینن که بتونن در واقع رو مغز انسان ها انگار یه جورایی هیجان ایجاد بکنن یا کنترلش بکنن که بتونن فروش بیشتری داشته باشن. نوروساینس میتونه به ما دیتا بده. مثلا مثال بخوام براتون بزنم، خب ما یک ظرفیت محدودی از انرژی در مورد بازداری کردن داریم. یعنی میریم تو فروشگاه، خب چیزای گرون رو مثلا نخریمشون، خب یا مثلا چیزایی که به دردمون نخوره نخریمشون. در واقع ما خیلی وقتا میریم بازار چیزای گرون میخریم و یا چیزایی به درد نخور میخریم، یعنی اصلا لازم نیست. فقط چون تخفیف خورده. آره، فقط چون تخفیف خورده، فقط چون مثلا بقیه خیلی هیجان دارن. مثلا اگه شما بازاری که یکم شلوغ‌تره رو ببینید، یعنی شما هم تشویق میشین که به خریدنشون. در واقع یه علتش اینه که خب اونا بلدن، یعنی اون فروشنده‌ها بلدن که هیجان رو ببرن بالا. وقتی شما هیجانت میره بالا، یه جوری انگار پشت فرمون نشستی و فقط گاز میدی و ترمز نداری. و حالا حتی چیدمان، مثلا ما توی خرید کردن خیلی نیاز به بازداری داریم. یعنی یه چیزی استوب بکنیم، با خودمون یکم فکر کنیم آیا این به درد من میخوره، آیا قیمتش مناسبه، آیا اگه من این خرید کنم آخر ماه پول کم نمیارم. همه این چیزها رو واقعا نیاز داریم. و یه چیز خیلی جالب اینه که اگر واقعا بخواد یه چیدمان فروشگاهی از دیدگاه نوروساینس چیده بشه، باید چیزهای گرون در ابتدای در واقع مغازه چیده بشه و چیزهایی که حالا و میدونه فروشنده که اینا خریده نمیشن. بهتون دو طرف مغازه میاد؟ نه، چون قدرت انگار اون ما رو انگار خسته میکنه. میدونین چون داریم مراحل اول جلوی خودمون رو میگیریم که نخریم. خب بعد دیگه بعدش دیگه انرژیمون از دست رفته و دیگه اون اجناس اصلی رو انگار اونجا بفروشه. میخوام بگم که نوروساینس اینقدر میتونه یعنی نفوذ بکنه. مثلا تو ترک سیگار یه در واقع پژوهشی انجام دیده بودن که اگر کسی که میخواد سیگار رو ترک بکنه یه ماه قبل از در واقع ترک سیگارش بیاد نوشتن با دست غیر قالبش رو داشته باشه، یعنی اگه مثلا راست دسته با دست راست مینویسه، با دست چپ شروع کنه نوشتن، یه جورایی انگار کنترل رفتار هستش این و یا غلبه بر رفتاره. بعد دیده بودن احتمال موفقیت ترک سیگار 3 برابر بیشتر میشه زمانی که این اتفاق داره میافته. میخوام بگم اینقدر میتونه واقعا اگر یعنی گسترده بشه، یعنی در تمام چیزا میتونه به ما کمک بکنه. روی مغز سواره دیگه. روی مغز سواره. دقیقاً. میتونه رفتارها رو پیش بینی بکنه. این خیلی در واقع جذابش میکنه. تو ذهنم این اومد که این چیپستی که جدید داره طراحی میشه، حالا اسم اون شخص رو نمیدونم، یوتیوبش گیر میده یا نه، آقای ماسک. خب
چون شاید یوتیوب بهش گیر بده. یه چیپستی طراحی کرده، نمیدونم دیدین یا نه. یه تراشه توی مغز میذاره، لبه مغز میذاره، بعد یه حالت مثل نورون کل مغزو میگیره. خب کسی که مثلا نمیتونه، حالا مثلا توی چی میگن اسمش یادم نمیاد، نورون چیه مرکزی میگن، اسمش یادم نمیاد، بخش مرکزی مغز و نخاع چی بهش میگن؟ یاد کورتکس، سیستم اعصاب مرکزی. مغز من خودش مثلا مشکل داره، حالا یه قطعی داره، چیزی داره که نمیتونه، حالا مثلا دستش اون وصل نیست به اون نورونا، خب نمیتونه تکون بده. از اونجا وایرلس میکنه، از این ور هدایت میکنه. حالا شما فکر کنین اگه این قرار باشه روی، حالا اون سوار بودن روی مغز باشه، خب یعنی یه چیزی رو کپی کنه توی مغز یه نفر توی مغز یکی دیگه، چقدر خطرناک و از طرفی هم خیلی خوبه. آره. مثلا ما میخوایم همیشه 50 سال عمر کنیم که 50 سال اول زندگی رو بفهمیم میخوایم چی جوری بشه. حالا اونی که مثلا سن رشدش تموم شده، مغزش به اون حد رسیده، یهو همه چی کپی بشه توی مغزش. و خب احتمالاً مزایا و معایب خاص آره همه چی که مزایا و معایب داره. همین کیک هم برام بخوره هم مزه داره هم معایب داره. دقیقاً. ولی خب میخوام بگم نوروساینس واقعاً حیطه جذابیه. شاید مثلا وقتی تو دانشگاه اون حالت کتابیش، حالت نظریه های مثلا حافظه و اینا تدریس میشه، خیلی جذاب به نظر نرسه، ولی واقعا جذابه. یعنی کمکی که این هیته میتونه مثلا به بیماران مثلا آلزایمری کمک کنه، خب خیلی دیگه میتونه مثلا حداقل روند رشد این بیماری رو محدودش بکنه. خیلی کمک کننده است. و اصلا میتونیم با کاگنیتیو نوروساینس بچه‌های باهوش‌تری داشته باشیم، یه واقعیت. خب میخواین تیکه کیک بخوریم؟ من حسم برای اینه که نه اینجوری خودتون ببینید. شاید تا اینم پرسیده بودم. این اطلاعات ساجده داده؟ نه ساجده نداده. خیالتون راحت. بریم سوال دوم. این که میگه نوروساینس چطور میتونه، اینو توضیح دادیم دیگه. اصلا شما دو سوال رفتم جلو. می‌خواستم بپرسم که نوروساینس چطور میتونه به بهبود درمان روانشناختی کمک کنه؟ خب چه چالشایی توی مسیر وجود داره؟ کمک رو گفتین تا حالا بذارین بیشتر هم میتونم توضیح بدم. آره. اینکه چطوری میتونه به چند شیوه. در واقع یکیش استفاده از دستگاه‌های مخصوص هستش که خب مثل TDCS یا TMS که اینا در واقع حالا انگار نصب میشن روی سر. از خب باز مدل‌های مختلف داره که یک سیگنال هایی رو انگار به مغز میفرستن. مثل کلاه میمونه. دقیقاً مثل کلاه میمونه. بعضیاشون هم کلاه نیست، مثل یه دستگاهی مثلا انگار این سمت سر قرار میگیره، اونجایی که نیازه میذاره. دقیقاً. بعد که خب اصلا برای بیخوابی، اختلالاتی مثل افسردگی، اضطراب اینا کارایی داره. یه سری دستگاهی داریم مثل نورو فیدبک که خب شاید شنیده باشید بیشتر. خب مدل جدیدش باز لورتان در واقع نورو فیدبک هستش که اینا در واقع حالا باز با استفاده از یه سری بازی‌های انگار سعی میکنن که حالا اصطلاحاً میگن نوروپلاسیتی، ولی حالا شما ترجمهش کنید سیمکشی‌های مغز و انگار آره ترمیمشون میکنن. یه سری نرم افزارهایی مثل بازی‌های کامپیوتری ما داریم، دقیقاً انگار مثل بازیه که بچه داره انجام میده ولی هدفمنده. و یه سری تمرین عملی داریم، یعنی با بچه کار میکنیم یا اصلا با بزرگسال یا با سالمند حتی کار میشه برای اینکه اون سیمکشی‌ها در واقع ترمیم بشن به نوعی. یعنی با این سه تا کار میتونیم ما یکی دستگاه‌ها، یکی تمرین عملی، یکی هم در واقع حالا نرم افزارها میتونیم روی مغز کار بکنیم. این نوروساینس یه جوریه که من اونقدی باهاش آشنایی ندارم، هم الان مثلا هر چی دارم یاد میگیرم، همین الان دارم یاد میگیرم. آره. یه خورده ایته کمتر شناخته شده، ولی خب جلوتر بره چند سال دیگه بله دقیقاً خیلی یعنی جای پیشرفت خیلی بیشتری داره. چون تازه مردم دارن باش آشنا، هنوزم خیلی باش آشنا نیستن. ما خودمون درسان داریم روانشناسی میخونیم، خیلی چیزا رو نمیدونیم. سوال بعدی اینه که
میگه میتونیم از طریق تکنیک‌های نوروساینس مثل تصویربرداری مغزی به شخصیت و تمایلات فرد پی برد. حالا سوال که خیلی کولیه، خیلی بد سوال پرسیدم نه ولی منظور رسوندم. نه منظور فعل و فاعل یکم جابجا بود. آره. ببینید الان خب یه دستگاهی که شاید شما تو کتابا هم خوندین، دستگاه الکتروانسفالوگرافی یا همچین چیزی شاید خونده باشین، آره شنیده باشین، که میشه با استفاده از اون نقشه مغزی تهیه کرد. این نقشه مغزی در واقع میاد مغز شما رو با سایر افراد همسن شما بررسی میکنه که در واقع یه سری نقشه رنگی هم به ما میده. حالا اگر بعدن این گوشه بذارید نمونهشو، مثلا زرد، سبز، قرمز، در واقع انگار سیگنالای مغز یا امواج مغز رو داره به ما میگه. این امواج مغز، این تفاوتش با همسن و سالهامون، یعنی جامعه حالا نمونه‌ای که داشتن، میتونه یه چیزهایی رو به ما نشون بده. مثلا یه جایی از مغز ما داره کمتر کار میکنه، بیشتر کار میکنه. آره یادتونه؟ حالا شما که میبینید تو تصویر، ولی آره. حالا اینکه بگم 100% مثلا نشون میده، ولی خب داره به این سمت پیش میره که انگار مثلا شاید بتونن ببینن که شخصیت آدم‌ها یا تمایلاتشون بر اساس اون نقشه‌های مغزی سیگنال‌ها متفاوت هستش. یعنی حتما هم هست. یعنی کسی که مثلا اختلال شخصیت، مشکل شخصیتی داره، با یه آدمی که نرماله و مشکل شخصیتی حداقل میتونیم بگیم نداره، اینا نقشه‌های مغزی متفاوتی دارن. آره دقیقاً. این مثل هم بود که مثل هم بودن. مثل هم بودن دقیقاً. یعنی سیگنال هایی که تو مغزشون انگار داره فعال میشه، یه آدمی که حالا چون میخوام خیلی بولد مثال بزنم، اختلال شخصیت ضد اجتماعی داره، این سیگنال های مغزش با من شما خیلی متفاوت هستش و این باعث شده که انگار بره سمت ضد اجتماعی شدن. انگار در واقع یه جوری بخوام ساده‌شو بگم، اینا خیلی به نیاز به تحریک بیشتر داره مغزشون. برای تحریک بیشتره که حاضرن برن دعوا کنن، حاضرن ضربه بزنن، نمیدونم حتی یه آدمی رو بکشن، فقط به خاطر اینکه مغزشون سیگنال و تحریک بیشتری میخواد. آره اینا تفاوتاییه که الان همه میتونن متوجه بشن دیگه منظور چی بود دیگه، چون آره خیلی این مثال آخریه مطلب رسون. مبهم که حرف نمیزنم. چی؟ مبهم که نه مبهم حرف نمیزنم. مبهم اگه مبهم باشه من میگم. آره. سوال بعدی اینه که میگه تفاوت‌های جنسیتی در مغز چطور میتونه روی تفاوت‌های رفتاری شناختی تاثیر بذاره؟ بله. سوال خوبیه. سوال جذابیه فکر میکنم. حالا من اون ابتدا یادم رفت که بگم در کنار کاگنیتیو نوروساینس ما اصطلاح دیگه‌ای داریم به اسم نوروسایکولوژی. اینو فکر میکنم باید شنیده باشین. حتی واحد درسی داریم توی ارشد فکر میکنم که خب ترجمهش میشه عصب روانشناسی. هدفش چیه؟ نه ترم آخر داشتیم عصب شناختی. نه شما ندارید. نوروسایکولوژی رو توی ارشد دارین که ترجمه میکنن عصب روانشناسی. من چی بود من پاس کردم؟ بعد این هیته در واقع، حالا ساده‌شو بخوام بگم، رابطه بین مغز و رفتاره، یعنی مغز ما چه تغییری کنه ما چه رفتاری انجام میدیم. خب آیا رفتار توی دوتا جنس با هم متفاوته؟ آره متفاوته. پس احتمالاً ما عملکرده مغزی متفاوتی هم داریم، ولی نه به اون صورتی که چی میگن خیلی بولدش میکنن. یعنی اینطوری که فکر میکنیم ما زن و مرد تفاوتشون از زمین تا آسمونه، واقعا اینطوری نیستش. فیزیولوژیکی با هم متفاوتیم. از نظر مغزی تفاوت‌های دقیقاً تفاوت‌های ریزی با هم دیگه داریم، ولی همین تفاوت‌های ریز باعث شده که رفتارمون متفاوت باشه. شاید حالا مهمترین تفاوت هم که خودتون اشاره کردین بحث ساختاری به اسم لیمبیک که در واقع بزرگتره، نه؟ آره حالا بزرگتر خیلی کم، فعالتره بگیم بهتره. هم بزرگتره هم فعالتره و اون بخش هیجانات دیگه که باعث میشه خانم‌ها هوش هیجانی بالاتری داشته باشن و بتونن مثلا پشت پرده هیجانات شما رو بفهمن. آره کل جهان رو فتح کنن
و خب مثلا حالا در واقع قسمت هوش فضایی باز حالا بر اثر محیط شاید بگیم توی آقایون مثلا یه خورده بهتر هستش، همون داستان پارک دوبل آره ایناست. ولی واقعا این تفاوت یعنی انقدر فاحش نیستش. تو میزان مثلا آزاد شدن انتقال دهنده‌های عصبی هم ممکنه با هم متفاوت باشیم، ولی تفاوت اونطوری که میگن از زمین تا آسمونه نه. و خب این تفاوت‌های ریز باعث شده که ما در واقع از نظر رفتاری متفاوت باشیم. اون داستان پارک دوبلو نه خب اگر متوجه نشدین خب چون مفهوم کامل گفته شد، ولی اینکه بازم چرت و پرت گفتم ولی اگر یه موقع متوجه نشدید تو کامنت ها بپرسید، کامل توضیح داده میشه. گفتم اون کلمه محیطیشو اشاره کردم، یعنی محیط باعث شده که آره محیط توی این آره طول زمانی که طی شده انسان. آره. گفتم دیگه همون داستان هم غارنشینیه بوده و شکارچی بودن و اینا. تکاملی. سوال بعدی اینه که میگه آیا میتونیم، یعنی ممکنه که روزی برسه که بتونیم احساسات و خاطرات رو به صورت دیجیتالی ضبط و بازپخش کنیم؟ حالا اگه میشه نمیشه، میگه چالش‌ها و پیامدهای اخلاقی این تکنولوژی چی میتونه باشه؟ فکر میکنم که نمیدونم واقعا، چون مربوط به آینده است، نمیدونم واقعا بشه یا نه. همین که این سوال طرح شده میشه. آره امکانش هست واقعا که یه روز این اتفاق بیفته، ولی باید ببینی که آدم ها میخوان براشون این اتفاق بیفته یا نه، چقدر دوست دارن که خاطرات زنده بشن. واقعا اگر اونایی که مثلا سوگ و تجربه کردن هم که حتی شاید ما فکر کنیم دوست دارن که این خاطرات بازیابی بشه، شاید واقعا نخوان که بازیابی بشه. کارکرد مغز خودش جوریه که میگه که بشه یا نشه. بشه یا نشه. آره دقیقاً خودمون انگار گفته که بشه یا نشه. ولی خب نمیدونم واقعا، یعنی یه روز ما هیچ وقت فکر نمی‌کردیم هوش مصنوعی انقدر دنیا رو بگیره، ولی ممکنه این هم اتفاق بیفته. سوال سختیه ولی نمیدونم واقعا چه اتفاقی میفته. خب ولی بیفته فکر می‌کنم که باید آدم‌ها حق انتخاب داشته باشن حتما. وقتی یه انسان جلوی یه انسان دیگه وای میسته، پس شاید یکی بخواد جلوی خودش هم وایسته. دقیقاً. ولی اینکه سوال طرح شده، من میگم میشه. آره حالا 200 سال دیگه این ویدیو رو داریم ببینیم. آره همین الان هم امواج مغزیمون ثبت میشه، یعنی مثلا میرن در واقع مثلا میگه به یه خاطره فکر کن توی آزمایش ها، خب سیگنال کاملا متفاوت با حالت قبلشه. حالا شاید این سیگنال ها رو بتونن یه روزی بازیابیش بکنن. الان مثلا خب هوش مصنوعی از روی ترکیب رفتارای نوزاد با صدایی که میده، ترکیب جوری که اگه اون نوزاد صدا میده میگه فلان چیه، گوش نشه، مثلا کسی که چه کلامی داره، چه معنی داره. آره واقعا جالبه. میتونه تصویرش هم بسازه. حتی تصویرش هم الان داره میسازه، یعنی پس فکر کنم شده اصلا. آره شما چی میگی تو پشت سر؟ یه چیزی یادم نشون داد شبکه خوبه چی؟ که نشون داد رویاشو رو تصویر ثبت کرده. خوابی که میدید با الکترون خواب. نه میشه. من الان دارم فکر می‌کنم اصلا شده. میدونی چرا؟ چون تصویر سازی رو که کرده هوش مصنوعی، خب ترکیبم انجام داده، فقط فکر کنم تا 3-4 سال دیگه این داستان بشه. چون الان 2 سال دیگه قراره رباتاش بیاد بیرون. خب رباتی که تو خونه کار میکنه، هر چی بهش میگه انجام میده. خب اون باز با اینکه رویاتون خوابی بخواد ثبت کنه خیلی فرق. خب وقتی احساس تو رو درک میکنه، البته الان شما فقط رویا رو میگین، حالا بعد تو سوال خاطرات و اینا هم پرسیده شده بود. اون فکر میکنم یه خورده داستان پیچیده تره، چون رویا زمانیه که خب میتونن الکترود وصل کنن در آن واحد ثبت بشه. البته خود مبحث رویا و خواب خودش به اندازه کافی پیچیده است که هنوز نوروساینس داره یک لایه کشفش میکنه. خودش به اندازه کافی واقعا پیچیده. آره واقعا خودش پیچیده است، یعنی هنوز ما مثلا خیلی جواب واضحی نداریم. حتی یه چیزی که خیلی جالبه بخوام بگم اینه که ما حتی یه سری مباحثی مثلا حالا اینکه چی میشه بعضی از آدم ها بازداریشون قوی تره، بازداریشون ضعیف تره،
چی میشه که اصلا ما تقلید میکنیم. خب اصلا شاید بندورا اولین بار گفت که خب خیلی راحت دیگه، شما میبینی مامانتو میبینی تو هم تقلید میکنی، ولی خیلی جواب واضحی براش نداشتیم. ولی نوروساینس کمک کرد که ما بفهمیم که واقعا چی میشه که آدم ها تقلید میکنن، چی میشه که مبحث جذاب نورون های آینه‌ایه، چی میشه که آدم ها میتونن بازداری کنن، چی میشه کسی حافظش قوی تر، میزان توجهش، یعنی تمام توانمندی های شناختی ما که حالا خروجیش میشه رفتارمون، حالا خروجیش میشه هوش و اینها، در واقع توی کاگنیتیو نوروساینس داره بهش جواب داده میشه. آره دقیقاً. خود سر کلاس به منم گفت. چی گفتم؟ سر داستان هوش هیجانی و با هم دیگه بود. آره. یادم نمیاد خیلی، ولی خب باشه تایید میکنم. سوال آخر از بخش نوروساینس این که به نظر شما در آینده چه تحولاتی توی زمینه نوروساینس میتونه بیشترین تاثیر روی جامعه بذاره و زندگی روزمره انسانو درگیر خودش کنه؟ یکی فکر کنم پیش بینی کردن رفتار آدم هاست، این خیلی میتونه کمک کنه. بعد دلیل این که خب خیلی حالا هم من به نوروساینس علاقه دارم و اینکه خب داره جاشو باز میکنه اینه که نسبت به رویکردهای دیگه خیلی شواهد دقیق و علمی داره. یعنی آزمایش ها انجام میشه، ما میتونیم نتایج رو واقعا بپذیریم، حداقل تا زمانی که باطل نشده. و اینکه شاید واقعا درمان های اختلالات مثلا خیلی آسون تر بشه. پیش بینی کردن مشکلات، نمیدونم اختلالاتی که در آینده ممکنه اتفاق بیفته برای حالا مثلا تو سن زیر 5 سال ما بتونیم پیش بینیش بکنیم. خیلی فکر می‌کنم که میتونه کمک بکنه، حداقل به روانشناسی کمکش اینه که تو زمینه اختلالات میتونه سرعت رو خیلی زیاد بکنه، چون واقعیت تمام رویکردهای روان درمانی بسیار مؤثرم هستن، خوبم هستن، در واقع تحقیقات هم ازشون حمایت میکنه، ولی خب سرعت بالایی ندارن به نسبت. یعنی ما هر چقدر که بگیم خوبن و حتی من میتونم امتیازاتشون رو بگم، یعنی اون شاید کارایی که یه دستگاه انجام میده رابطه انسانی دیگه توش کم رنگه نسبت به روی کردهای دیگه، ولی سرعت رو میتونه خیلی بالا ببرن اونا. فکر کنم این مزیت رو خیلی خوب داره. و اینکه هوش، یعنی ما اگر بتونیم با نوروساینس هوش رو ارتقا بدیم چقدر دنیا متفاوت میشه. من بیشتر دارم میترسم سر این داستان. آره میتونه متفاوت بشه واقعا. ترسش احساس می‌کنم بیشتر باشه. دنیای قشنگی میشه که، ولی از اون طرف اگه یه نفری بخواد از این داستان، یه نفر که نه، معمولا کسی که سوء استفاده میکنه از آدمای سالم بیشترن، چون راحت تره دیگه. تو زندگی عادی همینجوری هم در آره دیگه همین. آره. خب فکر می‌کنم حیطه گسترده یه کار زیاد داره حتما و دنیا داره روش کار میکنه. خب بخش قبلی تموم شد، اومدیم سراغ بخش یه سری سوالات طنز درباره نوروساینس. عجیبه واقعا، شوخی نداره. سوال اولش هم دقیقاً با همین چیزی که شما گفتین ربط داره. میگه که آیا مغز ما واقعا مثل کامپیوتر کار میکنه یا کامپیوترها فقط آرزو دارن مثل مغز ما باشن؟ سوال خیلی سختیه. فکر می‌کنم که خب باید نظر شخصیمو بگم در مورد این سوال بیشتر. اینا کلا نظر شخصی علمی نیست. آره. چون خب ما در واقع تعریف ذهن خیلی‌ها گفتن ماشینیه، کامپیوتریه و خیلی هم مخالف این هستن. من فکر می‌کنم که انسان‌ها حتما با کامپیوترها متفاوت هستن. این دو تا ترکیب بشه چی با چی ترکیب بشه؟ انسان با کامپیوتر ابر انسان میشه. خیلی جذاب میشه. آره. ولی من فکر می‌کنم که اون احساسات و هیجانات اونقدر در انسان‌ها قوی هست، پیچیده هم هست که هیچ وقت نتونیم با کامپیوتر مقایسش بکنیم. آره. و از طرفی اصلا هوش مصنوعی خود انسان درست کرده. بله دقیقاً. خودش هم حتما یه راهی میگه، اونی که ویروس و اونی که
آنتی ویروس رو درست میکنه ویروس رو درست کرده. دقیقاً. آخه میدونید مثلا خب درسته کامپیوتر شاید مغزش خیلی الان فکر کنی از ما بهتر کار بکنه، ولی اون هیجاناتی که مغز ما باز قدرت پردازش داره، چون ما هیجانات رو با مغزمون پردازش میکنیم، با قلبمون که پردازش نمیکنیم. اون پردازش هیجانات رو ما نمیبینیم اونقدری یا باورش نمیکنیم، حتی اگر ببینیم هم باورش نمیکنیم. فقط از انسان ها این الان میخوایم مثلا حساب کنیم کامپیوتر چطوری میتونه تشخیص بده که یه مادر مثلا داره بچه‌ش میخواد بره از توی آتیش در بیاره. هیچ جوری با عقل جور در نمیاد. خب برای چی باید من خودم ببرم توی آتیش؟ همش ضرره. ولی اون احساسه که میگه این سود داره. دقیقاً. اگه میتونستیم مغز دانشمند دیگه داره خیلی جلو میره. خیلی خطرناک. اگه میتونستیم مغز دانشمند نوروساینس رو اسکن کنیم، آیا میتونستیم بفهمیم که اون به چی فکر میکنه یا فقط پیدا میکردیم که اون کافئین زیادی مصرف کرده؟ یعنی چی؟ سوالش خیلی پیچیده بود. کلا این بخش اینطوریه که فانتزی جلو میره. خب سوال همینه. آره. من نباید خیلی منطقی جواب بدم. آره. اصلا این بخش منطقی هم جواب نداره. اصلا نداره جواب منطقی داره. یه بار دیگه بخونید. میگه که یه دانشمند نوروساینس اگه مغزش رو اسکن کنیم میتونیم بفهمیم که به چی فکر میکنه یا فقط پیدا میکنیم که کافئین زیادی مصرف کرده. شاید کافئین زیادی مصرف داشته. قهوه دوست داشته. آره. میگه چطور ممکنه که مغز ما تنها 2% وزن بدن ما رو تشکیل میده اما 98% زمان ما صرف فکر کردن به چیزایی مثل اینکه چی بخوریم و چی بپوشیم مگه به کمیت؟ یه بار دیگه بازم بخونید. میگه مغز ما 2% رو تشکیل میده. 2% وزن بدن رو تشکیل میده. ولی اون 2% داره 98% به این فکر میکنه که چی بخوریم و چی بپوشیم. آره واقعا. آره چجوری توضیح بدم؟ قدرتش زیاده. واقعا پیچیده ترین ساختار دیگه. از این پیچیده تر نداریم. انگار رئیس بدن ماست. حتی من میتونم به جواب بهش بدم. حالا درست سوال همچین فانتزیه، ولی خب برمیگرده به اون هرم مزلو دیگه. اینکه اونا بیشتر مهمه، اونایی که پایینن. اصلا هم نباید انکار کنیم که مهم نیستن واقعا. حتی اینکه چی بپوشیم من فکر می‌کنم پشتش یک بخش هویتیه. یعنی شما حالا دارم منطقی جواب میدم ولی بگذارید. یعنی اون پوششه هویت منو نشون میده. یعنی اگر حتی نیازهای سطح 1 منو به ظاهر داره برطرف میکنه، ولی پشتش من فکر میکنم نیازهای دیگه هم هست. برای همین مهمه که چی بپوشیم. حالا اون 98% که گفت که خوب شوخیه. آره حالا اونا که شوخیه. واقعا بخوای حساب کنی درصد بیشتری رو به این اختصاص میده. دقیقاً. اول باید اونا باشه بعد بره سراغ. اصلا اولین چیزی که صبح شما بیدار میشید و چی بخورم و میخوام برم بیرون چی بپوشم، این 2 تا سوال مهمیه واقعا برای یک انسان. شاید با اینکه خیلی روتین و پیش و پا افتاده به نظر برسه، ولی به نظر من پشتش یه هویته. سوال بعدی البته اونقدی فانتزی نیست این سوال. یا شما هم میگه به این فکر میکنین که اگر مغز ما کمی کمتر مشغول فکر کردن به چیزای بی اهمیت بود زندگی چقدر راحت تر میشد؟ خیلی واقعا اگه میشد واقعا آره اساس سوال نبود. ولی اینکه چه جوری این اتفاق بیفته واقعا تو روانشناسی اصلا دنبال همین هستن که چه جوری دقیقاً این اتفاق بیفته. یعنی به جای اینکه ما همش فکر کنیم و همش هم به آینده فکر کنیم یا به گذشته فکر کنیم، چه جوری زندگی کنیم. کار روانشناسی واقعا همینه. و کلیدش هم اگه بخوایم بهتون میگم کلیدش اینه که به جای اجتناب پذیرش باشه. پذیرش منظور من اصلا نه پذیرش آدم ها و شرایط و این جور چیزها، پذیرش فکر و احساس و رفتار خودمون. یعنی اون چیزی که هست رو قبول کنیم. بله کمتر انگار بهش میچسبیم. حتی خود این دنیای پذیرش خیلی دنیای پیچیده‌ایه، برعکس اون چیزی که در واقع میگن که خب بپذیر، شرایط همینه، بپذیر. از این جملات کلیشه‌ای خیلی در واقع حالا گسترده تر و پیچیده تره، ولی
اگر ما زمینه زندگیمون به جای اجتناب کردن پذیرش باشه این اتفاق میفته. واقعا. و میگم پذیرش فکر خودمون، رفتار خودمون و احساسات خودمون. از این فکتی ها خوبه بگین. خب فکرش نمیگم به اینجا برسه. من یه بار بیشتر سوالاتو نخونده بودم از روش. آفرین. آها این سوال خیلی مهمه. این سوال خیلی مهمه و خب امروز هم من دقیقاً داشتم توی طراحی یه سری از سوالات به همین فکر می‌کردم. آیا علم نوروساینس میتونه توضیح بده چرا وقتی سعی می‌کنیم به هیچی فکر نکنیم همون لحظه تمام ایده‌های دنیا به سرمون میزنه؟ تمام ایده‌های دنیا به سرمون میزنه؟ نه نمی‌کنم اینطوری باشه. به سرمون میاد. حالا همون تو سرمون میاد واقعاً. نمیدونم واقعا اینطوری هست برای همه یا نه، ولی واقعیت اینه که فکر یه جریانه، یعنی ما نمیتونیم متوقفش کنیم. حتی توی خواب شما دیدین که تو خوابم متوقف نمیشه و اگه بخوایم متوقفش کنیم مثل این میمونه که من با دستم میخوام جلوی موجای دریا رو بگیرم، دریا رو سد کنم، مثلا همچین چیزی امکان نداره. متوقف کردنش میشه بیهوشی دیگه. آره تازه همون هم باز مغز در حال فعالیت هستش. در واقع حتی تو کما مغز در حال فعالیت، خاطرات و اینا بازسازی میشن، شاید با مرگ این اتفاق بیفته. ولی اینکه ایده به ذهنمون میرسه رو نمیدونم، بسته به آدمش داره. بس ایدهش نیست، پس اینکه الان من این چیزی تو ذهنم اومد اون تایمی که من دبیرستان بودم میرفتم مثلا کتابخونه، میدیدم به سری از رفقامون پشت کنکور بودن، اینطوری بود که بهشون میگفتم که شما برای چی مثلا هندزفری توی گوشتونه بعد درس میکنه؟ چه جوری میشه این داستان؟ بعد به من گفت که موقعی که هندزفری تو گوشته، من از اون موقع اینو تست کردم واقعا جواب گرفتم. هندزفری تو گوشته، تو داری یه بار به موزیک فکر میکنی یه بار به درست. خب ولی موقعی که این تو گوشت نباشه همزمان داری به درس فکر میکنی 10 تا چیز دیگه. خب احساس میکنم اینم میتونه جواب برای همین سواله باشه. اینکه آقا ما اون تایمی که اصلا خیالمون نیست که به چیزی فکر نکنیم، اون ایده های خوب میاد توی ذهنمون، ولی تایمی که میگه آقا الان بذار به این فکر کنم هیچی تو ذهنت نمیاد. ممکنه، حالا نمیتونیم 100% بگیم. آره هیچ 100% که نداریم. آره. اون خواستی چی بگی؟ باز تایید کنه. موزیک که میزدم من آهنگ گوش میدادم از اوقات باش. همین. خیلی واسه بالایی داشت. همین. شما که فرداش شما قدم چی بود؟ نمره بهتر بشه. کلا این در واقع اون توجه رو محدود کنیم خیلی خوبه. حالا من امتحانش نکردم یعنی نمیتونم، ولی در واقع این کانالا رو انگار آدم میبنده دیگه. حالا با موسیقی مثلا ممکنه بسته بشه. این سوال چیزی که من گفتم توی قبلتر، ولی اینکه میگه اگه یه روزی بتونیم مغزمون رو به اینترنت متصل کنیم آیا مجبوریم هر بار که تبلیغ پاپ آپ ببینیم مغزمون دوباره ریستارت کنیم؟ با چی وصل بشه؟ یعنی نه اگر به اینترنت وصل بشه، اگه وصل بشه مطمئنا واسهش تبلیغات میاد. آره همین. خود اینترنت یه دنیای یه سر قرار تبلیغ ببینیم. آره سوال دیدم چرا اصلا رو به بی‌مزه‌ای داره میره. اینکه میگه نوروساینس توضیح برای این داره که چرا مغزمون بیشتر در شبانه روز میخواد بخوابه یا توی ساعت کاری. فکر کنم جواب منطقی هم داره. اون موزیکایی که موقع جلسه امتحان میاد توی ذهن پلی میشه. نه جواب داره، به خاطر اینکه مغزمون دوپامین دوست داره. مغزمون دنبال راحتیه. هم راحتی هم دوپامین دوست داره واقعا. شاید مثلا وقتی تایم کاری که زیاد میشه، کسل کننده، حوصله سربر، دوپامین دوست داره دریافت بکنه، برای همین دوست داره کارهای متفاوت انجام بده یا استراحت بکنه. یه سر کلاس میشین یا یه کتاب درسی میگیری سری خمیازه. دقیقاً خاطر اینکه مغز خیلی خیلی زود خسته میشه انگار. دنبال راحتی هم که 100%. دنبال راحتی و لذت در واقع. دوتاش با هم دیگه. بعضی وقتا این، بعضی وقتا اون، بعضی وقتا هم دوتاش با هم میخواد. هر چی بهتر، هر چی بیشتر بهتر واقعا. این یکی از دلایلی هم که حالا بحثش پیش اومد، میگم مثلا مغزمون انقدر زود یه چیزایی رو باور میکنه،
خودش مال داستان راحتی ها. یعنی من اگر فکر کنم خیلی به یه موضوعی نقدش کنم، زحمت بکشم، این خودش خب درد سر داره. بعد برای همین مثلا یه سخنرانی گوش میدیم، حالا مثلا میگه که فلان چیزو نخورید برای قلبتون بده، من سر اینو باورش میکنم. یا تو روانشناسی خیلی دیگه این داستان گسترده است، تا سر یه چیزی میگن ما باور میکنیم، در واقع این مال تنبلی مغزمونه. یعنی دوست داره همیشه راحت باشه، دوست داره، یعنی اصلا مبنای یادگیریه دیگه، مثلا یادگیری‌های مهارتی. شما مثلا تو یه مسیر رو میری، دفعه بعدی خوب راحت تر میری. یا رانندگی داستانش همینطوریه، تو رفتارم خودش رو نشون میده. مغز ما چون دیگه اون مسیرها رو واسه خودش ساخته، سیم کشیشو کرده، برای اینکه دفعات بعدی انرژی کمتری مصرف کنه، انگار اونجا سیف شده هستش دیگه. کلا راحتی و لذت رو دوست داره. آره. خب و سوال آخر این که میگه آیا ممکنه که در آینده بتونیم مغزمون رو بروزرسانی کنیم تا دیگه رمز عبورامون رو فراموش نکنیم؟ و اگر بله، آیا باید برای این بروزرسانی اشتراک ماهیانه پرداخت کنیم؟ همین الان هم میشه، یعنی به آینده موکول نیست. توانمندی‌های شناختی، حالا اگر بخوام خیلی سریع ازشون بگذرم، توجه، تمرکز، قدرت حل مسئله، تصمیم گیری، حافظه، اینا چیزایی هستن که همین الان هم ما میتونیم تقویتشون بکنیم. اینو یادم نبود. آره. چون واقعا راه تقویت داره دیگه. راه تقویت داره. حالا همون 3 مدلی که گفتم، حالا یا با دستگاه‌ها یا با نرم افزارها یا با در واقع تمرین‌های عملی میشه ارتقا داد و فکر میکنم که الان ما خیلی نیاز داریم، مخصوصا حافظه. یعنی تو سن خیلی بالایی نیستیم، ولی انقدر که دیتای زیادی داریم، این باعث میشه که انگار خوب جایگذاری نشن یا نتونیم خوب بازیابیشون کنیم از حافظه. در صورتی که شاید آدمای قدیمی تر رو میبینید، خاطراتشون رو خیلی خوب راحت با جزئیات برای ما تعریف میکنن، ولی ما خیلی حافظه رمزای آوربانکمون رو گم میکنیم. بگم مثلا مثال خوب باشه که مثلا یه پارچ داریم با یه دونه لیوان، بعد این شربت داخلش تخم شربتی داره، میخوام همه اون تخم شربتی رو بریزیم داخل اون لیوان، ولی همه شربتا نریزه. آره نمیشه. اون راهش دست روانشناسیه. واقعا نه میشه، قطعا میشه ارتقا داد، اصلا نیاز به آینده نیستش، همین الان هم خیلی خوب میشه کار کرد. خب سوالا تموم شد. 4 تا سوال میمونه که جزء آخرین سوالاته. سوالات پایانیه دیگه. اینا شخصیه. این که میگه توی دنیای روانشناسی خودتون، یعنی دکتر الهی، چه تأثیری گذاشتین و اگر نباشین چه کمبودی پیش میاد؟ خودشیفته میشم اینطوری. واقعیت سعیمو کردم، تلاشمو کردم. زمانی که حالا تحصیلم تموم شد و برگشتم، سعی کردم یه تکونی به حیطه روانشناسی بدم واقعیتش. یعنی هدفم همین بود که خب دانشجوها رو با کتابای جدیدتر، بروزتر، با مفاهیم جدیدتر آشناشون بکنم. یعنی خود نوروساینس یه جورایی جدید حساب می اومد. اگه نباشم هیچ اتفاق خاصی نمیفته. اگه نباشم واقعا هیچ اتفاق خاصی نمیفته. یه چیزی که درباره شما شنیده بودم این بود که دکتر الهی عاشق تدریس کردنه. یعنی اینکه تدریس میکنه بیشتر دوست داره و اینکه اون پولی که در قبال اون میگیره یا اگر بگیره براش مهم نیست. یعنی اون واقعا خیلی شنیدم اینکه پول براش مهم نیست، بیشتر اون چی میگن اینکه بقیه پیشرفتی داشته باشن براتون مهمه. سعیم واقعا میکنم. نمیگم پول مهم نیست، ولی واقعا در درجه دوم سوم اهمیت هستش. واقعا یعنی اون کاری که لذت بخشه رو سعی کردم با همه وجود انجامش بدم. آره. 2 نفر رو قرار باشه از دنیا روانشناسی حذف کنید از دید خودتون. 2 نفر معروف ها، مثلا حالا فروید باشه، یونگ باشه. خیلی کار سختیه. نمیدونم، فکر نمی کنم مثلا هیچ کدومشون از آدم‌های معروف رو هیچ کدوم رو من نمیتونم بگم حذف کردنی هستن. 2 نفر بخوان مجبور باشین حذف کنین، اگه این 2 نفر رو حذف نکنین دنیا از بین میره. من یکی ملانی کلاین رو حذف که خب اصلا واقعا خیلی کار درست نیست، ولی به عنوان یه دانشجوی، زمانی که دانشجوی روانشناسی بودم، خوندن نظریه‌اش واقعا برام سخت بود، ترجیح میدادم فصلش حذف بشه.
یکی ملانی کلاین بود، یکی هم بخوام فکر بکنم نه بندورا نه. آره بذاریم فکر کنم، وقت دارم؟ خب من یکم فکر میکنم. آره یا آب شد، اونو گذاشتین توی یخچال؟ میگم چرا بدمزه میشه فکر میکنه. استاد آنا رو حذف کنیم بریم. آما تو زیرم چی؟ آره واقعا. آنا آره واقعا. نه حتی اونم نه؟ نه قطعا اون نه. اگه اون نبود الان روانکاوی. چی میگی؟ تو روانشناسی ما چند تا شخصیت داریم، مثلا برنر، برونر، اینا رو داریم. اینا رو حذف می‌کردم. جز دیگه روانشناسی به حساب میان. آره هستن واقعا. اسمش بیاد بگم توییتر روانشناسی بوده. هستن حتما بود باشه. ولی بولن. آره اینا خیلی شبیه هم بودن. 3 تا رو حذف کردیم. 2 تا هم حذف کردیم مثلا. خوندنشون واقعا سخت بود شاید، ولی حذف مطالعاتی دانشگاهی حذف. آره درسش رو حذف می‌کردن، خوب بود واقعا. و سوال آخر، این آخرین سوال، این که این آخری. آره از زندگیتون راضی هستین یا نه؟ زندگی شخصی منظورتونه؟ بیشتر منظورم زندگیه که توی این مسیر روانشناسی اومدین. بله. اگه برگردین دوباره همین رو میرین؟ البته اینکه سوال درستی نیست. این آره نمیتونم واقعا بهش جواب بدم. آره فقط خود آدم تصمیم گیرنده نبوده، شرایط هم دست به دست هم داده. ولی در حال حاضر بله، ولی به معنای تموم شدنش نیست واقعا. یعنی هنوز فکر می‌کنم ابتدای راه هستش. نه ولی واقعا راضی هستم. رشته سختیه، شاید تلاش خیلی بیشتری بخواد نسبت به خیلی شغلای دیگه، ولی راضیم. من 3 تا سوال پرسیدم، اون یه دونه سوال یه دونه دیگه موند، باز آخریش نبود. آخری نبود. اینکه اینو اگه بخواید میتونید جواب بدین. یه راز اگه توی زندگیتون باشه و بخواید اونو بگین، فاشش کنین. الان بگه بشه پشت دوربین. مثلا یه سری چیزا هست که یه سری چیزا هست خیلی مثلا شخصی نیست، ولی خب نگفته آدم تا حالا جایی. حالا نه اینکه مثلا بگین 2 نفر میدونن این پس راز نیست، اونی که فقط خودم میدونم. نه تو نه بذار فکر کنم اینا چیزی هست که قابل پخش باشه. فال چای. حالا راز که نه به اون صورت، ولی تو دوره کارشناسی من اصلا درس خون نبودم. خیلی همه بچه‌ها فکر میکنن، دانشجوها مثلا فکر میکنن که همیشه خیلی پرتلاش و اینا، ولی واقعا نبودم. یعنی نمیدونم حالا دلایلش رو نمیتونم بگم، ولی نبودم. و خب این خودش من فکر میکنم خوب نبود واقعا. برای همین همیشه به دانشجوی کارشناسی میگم بچسبیم به کارشناسی که مهمترین مقطعه. ولی سعی کردم که اون 4 سالی که واقعا خیلی وقت نذاشتم برای درس خوندن و یعنی بعد از ارشد و اینا واقعا جبران کنم. ببین میتونی اینقدر توی کامنت ها بگین که اصلا مجبور بشی که بگی چرا. آره عواملشو. آره. خب اپیزود دوم تراپی شو هم به پایان رسید و اینکه حرفی چیزی ندارین؟ نه واقعا ممنونم، خیلی خوشحال شدم که منو دعوت کردین، باعث افتخار بود. امیدوارم که موفق باشید، واقعا آرزوی موفقیت براتون میکنم از ته قلب. خواهش میکنم و خیلی خیلی خوشحالم که دانشجوهای فعالی هستین و از الان دیگه دارین یه تکونی خوبی به روانشناسی میدین. واقعا اینا خیلی فکر میکنم جاش کم بود. الان خیلی من واقعا خوشحالم از دیدن شماها. و یه حرف آخری بخواین به بیننده ها بزنید. مستقیم باید نگاه کنم. آره میخوام هر چی بگم؟ وایسین که جمله پیدا کنم بگم. مرا قوی تر میکنن. واقعا وقتی توش میری؟ آره خیلی توش رو من نشد. من فکر میکنم که حالا هممون شاید شرایط سختی داریم تجربه میکنیم، ولی میشه راههای کنار اومدن با شرایط سختم یاد گرفت و لذت برد از زندگی. من فکر میکنم همیشه راهش هست. یه جمله که هست میگه که
اون الماس که میخواد در بیاد از دل اون سختی ها در میاد. واقعا فکر می‌کنم که یادم اولین باری که کارمو شروع کردم، حالا شاید لازم نباشه اینجا بگم ولی میگم، حدود سال 96 بود و خب حالا روانشناسی اونقدر حداقل تو شهر ما شناخته شده نبود، خیلی مردم مراجعه نمی‌کردن و خب کامنت‌های منفی حداقل به شخص خود من زیاد بود که خب چرا نموندی تهران، چرا اونجا شرایط کار بهتر بود، چرا پزشکی نخوندی، چرا نمیدونم این کار نکردی، چرا این رشته. سوالی همیشه میشه. آره ولی خب در کنار همه اینا خانواده‌ام واقعا حمایتم کردن و الان فقط یه مصرعش رو یادمه اولین باری که اومدن پیشم تهران؟ نه همینجا وقتی محل کارم دیگه شروع کردم، پدرم یه جمله ماژیکو برداشت و روی تابلو یه جمله نوشت که الان من مصرع اولش رو میگم، برام نوشت به راه بادیه رفتن به از نشستن باطل و این جمله رو من گرفتم و بهش اعتقاد دارم. خیلی هم عالی. مرسی. توی طول ویدیو یادم رفت بگم، نمیدونم چرا، اگه یادتون رفته حتما ویدیو رو لایک کنید، کانال سابسکرایب کنید و اینکه کامنتاتونم اگه سوالی چیزی داشتید بپرسید، بهشون جواب میدیم. چند باره مرسی که تشریف آوردید و افتخار دادید. حرف دیگه نمیمونه دیگه. نه، حرف دیگه نداره؟ نه متشکرم، ممنون واقعا. مرسی. متشکرم.